مامان چی کار میکنی؟ بوده خیار میکنم. بودی؟ تازه شده بهاره. روستای ما آلبالو هستش بیشتر باز عطر شکوفه ها رسید، رنگ سبز توی دلم دوید. ابر مهربون، بارون نه، دل خستم دوباره آروم گرفت. بهار اومده، دل رو تازه کن، لبخند بزن، غصه رو رها کن. شادی به پاشه توی کوچه ها، رنگینکمون رویا توی نگاه. روستای ماست، روستای پدری که ما بعد از کلی گردش دیگه اومدیم اینجا یه نهاری بخوریم. پرنده ها آوازشون پرشون، مامان کجا میری؟ صبح میخوام حیات خونه روستاییمون رو نشون بدیم. خب بریم ببین. الان تازه شروع بهاره، حالا مونده تو اردیبهشت خیلی وقت. بریم بمون نشون بده. سبزی می‌کاشتیم. تو حقیقت درختای میوه‌مون آلبالو، گردو، هلو، گیلاس هستش که ما خیلی وقت درشون چیزی ندیدیم. اینا هم زعفرونه مهربون. اینا هم پیازای زعفرونه که کمی ازشون برداشت کردیم در زمستان. اینجا هم موسیقی کاشتیم. سختی بود رفت و گذشت، با بهار میاد امید و عشق. آغوش اینا که شبیه همونه. برای فردا، بهار یعنی دوباره آغاز ما. که بوی داره به به برگاش. نه موسیره، بوی خود موسیر هم دقیقا میده. روستای ما آلبالو هستش بیشتر که منبع درآمد مردم روستا هست. اینجا روستای کنجدر خدمت خیلی بالایی هم داره و خیلی روستای خوبی بود، خیلی بکر بود، ولی خب وقتی که جادهش آسفالت شد و حالت بکری در اومد و کلا طبیعت یه مقدار دستکاری شد. اونا رو بردن روی تپه ها ساختن، از اون خود ما کلا طبیعت یه مقدار دستکاری شد و اون حالت بکری و آرامش قبل رو دیگه نداره متاسفانه. و خود من که قبلا می اومدم اینجا خیلی حالم خوب میشد، الان دیگه حالم خوب نمیشه. وقتی میام آرامشم رو از دست میدم بیشتر. بهتر. حالا انشالله اگر قسمت شد که ما اردیبهشت اومدیم، از فصل اردیبهشتش حتما یه ویدیو براتون تهیه میکنم که خیلی زیباست. تو اردیبهشت تمام درختای آلبالو شکوفه میدن، خیلی قشنگ و سرسبز اینجا. حتما از انشالله فصل اردیبهشت براتون یه محتوا میگیرم از این دوستا. خیلی ممنون. داشتید. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. منت بده. اونا چی بودن از تو پنجره در اومدن؟ نمای کل روستا. فصل پاییز و فصل بهارش خیلی قشنگه. کلا فصل پاییز و بهار روستا خیلی قشنگه. روستای دنج ما، اینا خونه ماست. از ماست که برای از بیرون، از ماست که بر ماست. اینم داخل خونه روستاییمون، اینم پسر روستاییمون.
مامان چی کار میکنی؟ گوده خیار میخورم. گوده گوده. به منم بده. گوده خیار از اینجا چیدم. برم میخورم. ما تو فروردین هم گوده خیار دهاتیمون میشونیم برداشت کنیم. آفرین به شما. بدون نمک میخوردش. مزه خیار میده اون موقع. با نمک مزه چی میده مهرام؟ مزه خیار و نمک. مزه خیار شروع میده. آره. خیلی مزه میده مهرام. تو آتیش زیر آفتاب.